دونستیم با کدو میشه نون درست کرد. یه نون محلی خیلی خوشمزه. با من همراه باشید. ابتدا آرد برنجمون رو الک میکنیم. 2.5 لیوان آرد برنج داریم، لیوان فرانسوی. 3 لیوان آرد گندم، 2.5 لیوان پوره کدو، 1.5 قاشق چایخوری نمک و 3 قاشق غذاخوری پودر دانه شنبلیله. بعد از الک کردن آرد برنج، پودر شنبلیله و نمک رو اضافه میکنیم و همچنین پوره کدو. و این مواد رو خوب ورز میدیم. بعد از ورز دادن کامل، وقتی یک خمیر یک دست به دست آوردیم، این خمیر رو میذاریم تو یخچال. اگه وقت کم داشتیم 2 ساعت، ولی اگه وقت به اندازه کافی دارین تا 24 ساعت میتونین تو یخچال بذارین تا خمیرتون خوب جا بیفته. خب حالا خمیرمون میره برای استراحت. بعد از 2 ساعت استراحت
خمیرمون رو با آرد گندم قاطی میکنیم. اینم از خمیر نرم و یک دستمون که به دست آوردیم. حالا خمیرمون آماده است برای پختن. کف کارمون رو پاشی میکنیم و اینو اندازه خمیرمون اندازه یه نارنگی برمیداریم. ابتدا با دستمون یه مقدار بهش شکل میدیم. بعد با وردنه صافش میکنیم. حالا نونمون رو روی آتیش میپسیم. این نون رو امروز میخوام به 2 روش بپزم. برای کسایی که دسترسی به آتیش ندارن، یه دونه رو آتیش چند تا رو آتیش درست میکنم و چند تا روی گاز. حالا روش دوم که روی گاز درست میکنیم.
اینم نون کدو. جاتون خالی.